سلام و عرض ادب، درود میفرستم خدمت همه شما دوستان و همراهان. اینجا کانال رازه و من فراز هستم و امیدوارم تو هم هر کجای دنیا که هستی، هر ساعت از شبانه روز دلت پر امید باشه، لبت خندون باشه و هر از گاهی هم که از مسیر خارج میشی یه خستگی در کنی، دوباره برگردی تو مسیر. خیلی از مواقع واسه خود من زیاد پیش میاد، احساس میکنم که دارم کمکاری میکنم، احساس میکنم که خیلی عقبم، احساس میکنم که سهم و نقش خودم رو به درستی نسبت به وظایفم انجام نمیدم. بعد که فکر میکنم میبینم نه، این شاید همون فکر کمالگراییه که فکر میکنیم همه چی باید سریع انجام بشه. و یه چیزی دیگر هم فهمیدم، به خدا اصلا زندگی خیلی چیز پیچیده ای نیست. شاید من فراز خودمو زیادی دارم جدی میگیرم. بابا یکم جدی نباشم، یکم حس نکنم همه چی قراره در دنیا حول محور من بچرخه، طبق خواسته های من باشه و یکمی به قول معروف اجازه بدیم که خدا کارشو بکنه و ما بندگی بکنیم. حالا چه خوب چه بد داره پیش میره دیگه. فراز گیر نده، قربونت برم، گیر نده. همه چی خوبه، همه چی عالیه. 4 ستون بدن سالمه، خدا رو 100,000 بار شکر. سایه خانواده بالا سرمونه، خدا رو 100,000 بار شکر. هستن دوستانی که تو لحظه برامون وقت بذارن، خدا رو شکر. هست هنوز چیزهای کوچیکی توی زندگیمون، مثل شاید یه سفر کوچیک، یه طبیعت گردی مختصر، نمیدونم، یه ورزش ساده، یه فنجون قهوه که حال دلمون رو خوب کنه، تو لحظه ما رو نگه داره. و بابت همه اینا خدا رو شکر. زیاد دست و پا نزنیم و بدونیم که مسافر هستیم و یه روزی قراره توی یکی از این ایستگاه ها از این قطار عمر پیاده بشیم. اینو که یادمون باشه، دیگه زیاد به خودمون و اطرافیانمون سخت نمیگیریم. بریم سراغ پیام امروز. دیگه بازی و بلدی. من چند ثانیه سکوت میکنم تا ببینیم لسان و غیب برای امروز ما چی داره. خب اگر آماده ای ببینیم پیام امروز. شراب و عیش نهان چیست کار بی بنیاد، زدیم بر صف رندان و هرچه بادا باد. گره ز دل بگشا و سپهر یاد مکن، که فکر هیچ مهندس چنین گره نگشاد. ز انقلاب زمانه عجب مدار، که چرخ از این فسانه هزاران هزار دارد یاد. قدح به شرط ادب گیر، زان که ترکیبش ز کاسه سر جمشید و بهمن است و قباد. که آگه است که کاووس و کی کجا رفتند، که واقف است که چون رفت تخت جم برباد. ز حسرت لب شیرین هنوز میبینم، که لاله میدمد از خون دیده فرهاد. مگر که لاله بدانست بی وفایی دهر، که تا بزاد و بشد جام می ز کف ننهاد. بیا که زمانی ز می خراب شویم، مگر رسیم به گنجی در این خراب آباد. نمیدهند اجازت مرا به سیر سفر، نسیم باد مصلا و آب رکن آباد. قدح مگیر چو حافظ مگر به ناله چنگ، که بستند بر ابریشم طرب دل شاد. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این 10 بیتی از حافظ شیرازی، ببینیم چی برای امروز من و تو داره، چی دستگیرمون میشه.
غزل 101 حافظ به احتمال خیلی قوی فکر میکنم مال اواخر دوره شاه شیخ ابو اسحاق باشه یا یه مقدار مثلا بعد از فوتش سروده شده توسط حافظ، چون داره اظهار دلتنگی میکنه نسبت بهش و حافظ میگه هر عیش و خوشی با پنهونکاری اصلا معنی نداره. مثلا تو حالت خوب باشه مثلا پنهونکاری کنی، یا مثلا میخوای شراب بنوشی بریم مثلا پشت پرده این کار انجام میدیم، میگه اصلا معنی نداره که مثلا چه لذتیه که مثلا تو بخوای اینو مخفیش کنی، چه اصلا حال نمیده. میگه همچون رندان هر عملی باید آشکار باشه. تو همون بیت اول میگه شراب و عیش نهان چیست، کار بی بنیاد زدیم بر صف رندان و هرچه باداباد. میگه شراب خوردن مخفیانه به دور از چشم مردم که اصلا عیش و نوش نیست، اصلا معنی نداره، یعنی کار بیفایده و بی اساسه، بی رویه است این کار، پای و اساسی درش نیست. حالا اگر به مصلحت حکومت و زمانه اون موقع خوردن شراب جرم هستش، ولی نظم طبیعت پس چی میشه؟ برخلاف نظم طبیعت من کسی میتونه حالش خوب باشه بعد بدون مخفی کنه، این اصلا با هم دیگه جور در نمیاد. توی بیت دوم خیلی قشنگ میگه، خیلی با حال امروز من جوره. میگه گره ز دل بگشا و سپهر یاد مکن، که فکر هیچ مهندس چنین گره نگشاد. میگه عقده و غم و غصه رو از دل بیرون بریز. وای که چقدر سخته. نمیدونم شما هم اینجوری هستین یا نه؟ همون موقعی که مثلا میخوام بگم بابا به فلان مثلا گیر میدیم دیگه، ذهن هممون همینه، فکر کنم هممون همینجوری باشیم، وسواس فکری داریم نسبت به یک سری از موضوعات. میخوام بگم بذار بگم دیگه. آره خیلی از مواقع مثلا همه چی خوبه ها، همه چی عالیه، یه دفعه مثلا ذهنم میگه آخ الانه که مثلا فلان اتفاق بیفته، فلانی چکش به موقع پاس نشه و تو مثلا روی اون مبلغ حساب کردی، فلان تعهد تو هم درست نمیشه، بیا مثلا یه زنگ به طرف بزن، یه جوری مثلا غیر مستقیم حالشو بپرس الکی. و من که هیچ وقت همچین کاری نمی کنم، ولی ذهنم میگه این کارو بکن الکی. ببین چیزی میگه که مثلا بگی مثلا مهندس چه میدونم اون روز چکو مثلا نبر بانک دیرتر، بعد این کارو شهامتشو نه، اصلا زشت این کار، خیلی کار چیپیه آدم بیاد زنگ بزنه بپرسه. بعد ذهنم اجازه انجام این کار نمیده. ببین تا روزی که اون چک پاس بشه انقدر با خودم درگیرم، انقدر این حرف میزنه. و این یه مثال ساده، اینو روم شد بگم، اینو تونست شهامتشو داشتم الان به شما بگم. خیلی از این بدترو دارم، خیلی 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 از این افکار بدو دارم، اینو تونستم الان بهتون بگم. خلاصه میگه که بابا غم و غصه رو از دلت بیرون کن، فراموش کن، از فلک هم شکایت نکن. میگه این فقط مهندس که میگه اینجا که فکر هیچ مهندس چنین گره نگشاد، منظور خداست، منظور خالقه، منظور پروردگاره، منظور آفریدگاره، منظور اون نیروی برتره، منظور اون انرژیه که تو زندگی همه ما جریان داره. میگه همه چی دست اونه، اون ثانیه به ثانیه‌شو چیده. ولی حالا ما باید تسلیم بشیم و پا رو بنوزیم رو پا، بگیم خب اون که ثانیه به ثانیه‌شو چیده، ما دیگه چی کاره؟ بذار خودش همه چی رو انجام بده. نه، پس مسئولیت پذیری چی میشه؟ پس آگاهی چی میشه؟ سهم و نقش رو انجام میدیم، نتیجه رو میسپاریم به او. امروز بیماری داریم، نسبت بهش مسئولانه باید رفتار کنیم. امروز اگر نمیدونم دندون درد داری، پا درد داری، نمیدونم اضافه وزن داری، باید سهم و نقش تو انجام بدی، تلاش تو باید بکنی. امروز اگر یه گره‌ای تو زندگیت هست تو باید تلاش کنی و اگر تلاش کردی و نتیجه نگرفتی، اون موقع منظوره که حالت بد نشه. نگی من رفتم اون کارم انجام دادم، ول کن این چه زندگیه، اینجوری اونجوری. صبر صبر صبر. توی
بیت پنجم میگه که آگه است که کاووس و کی کجا رفتن، که واقف است که چون رفت تخت جم برباد. میگه کی خبر داره که کاووس و کی کجا رفتن؟ چه کسی میدونه که تخت شاهی جمشید چگونه برباد رفت و نابود شد؟ حاصل کلام و بیت اینه که این همه پادشاهان بزرگ که به این عالم اومدن معلوم نیست عاقبت چی شد و کجا رفتن. یک کلام، دنیا دار فناست. هر کی که به دنیا میاد باقی نمیمونه و حتما از این دنیا میره و اگر اینو بدونیم دیگه خیلی سخت نمیگیریم. بریم ببینیم چی داره واسه امروز ما این 10 بیتی. بریم ببینیم چی دستگیرمون میشه. قربونت برم. پیام میگه که توی رویا و خیالای خودت غرق شدی. البته که آرزوهای دور و دراز تو تمومی نداره، ولی تو داری وقت خودتو تلف میکنی با پرداختن ذهنت به خیلی از اینا. توی رویا داری زندگی میکنی. وصف العیش نصف العیش. خیلی از مواقع ذهن تو رو ارضا میکنه نسبت به داشتن اون شرایطو نداری، ولی اینقدر که توی ذهنت مرورش کردی فکر میکنی داری و داری سیگنال غلط به ذهن میدی. ذهن دیگه تلاش نمیکنه برای ادامه. پس به خودت بیا، صحبت کن، با دیگران حرف بزن راجبش خواهشن. این باعث میشه که ما بتونیم توی واقعیت زندگی کنیم، توی لحظه زندگی کنیم. هیچ کس عمر نوحو نداره که به همه آرزوهاش برسه. پس همین مدتی رو که زنده هستی ازش لذت ببر که فرصتها به خدا مثل برق و باد عبور میکنه. اگر چیزی قسمت تو باشه قطعاً بهش میرسی، فقط باید سعی و تلاش هم داشته باشی دیگه. قربونت. این که خودتو درگیر مسائل دنیا کردی که خب میدونم بد نیست، ولی تو فکر میکنی که همه مشکلات خودت به تنهایی میتونی حل کنی و این فکر باطله. دنیا به هیچ کس وفا نکرده. پس از دنیا و روزگار شکایت نکن. موقعیت فعلی خودتو بشناس و از شرایط درست استفاده کن. و پیام در آخر میگه که اگر سر راهت قصد سفری پیش اومد و مشکلی به وجود اومد برای این سفر، بدون که الان سفر صلاح نیست. این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. امیدوارم همیشه همه چی بر وفق مرادت باشه، البته اگر خیرت باشه. پوینده باشی و پایدار.